السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوار هستیم خوب بردم هسته. باور کنید در بیرون بسیار هوا سرد است. 15 درجه باشد. نفس کشیدن هم بسیار خنک. ما بسیار شبکه ها و از اینترنت میخونیم نگاه میکنیم که همونجا یک مسئله داغه که برای ملت ما یک دختر جوان از ناحیه وحدت 22 ساله با یک مرد چینایی که کشاورز بوده است 68 ساله با او و گفتی روسا لوبونیک بوده، رفت آمد محرمانه داشته است. خلاصه این مرد 68 ساله از سال 2008 این جانب در تاجیکستان در ناحیه وحدت باشد با کشاورزی مشغول بوده است. بعد از این دختر باشد با او از سال 2019 رفت آمد محرمانه داشته است و صاحب یک فرزند بوده است. این دختری 22 ساله از تاجیکستان و با عوض 50-100 سامانی خودش رو میفروخته است. خلاصیگر با گفته و این مرد چینایی 68 ساله گفتم با کشاورزی مشغول است و این دختر یک روز با خانه آشکار شدنش اکنون میگوین که چه خیلی آشکار شد این واقعه. این دختر 22 ساله به خانه همین مردی 68 ساله چینایی میرود خیتایی که او اجاره نشین است به خانه اجاره او و میخواهد که شاید از او یگان پول و پیسه ستاند، شاید یگان فکر قطعا همین مقصد همین است. ولی وقتی که میرود در اونجا این زن مرد میخواهد که با او هم خوابگی کند، ولی دختر میگوید که من کسل زنانه هستم و نمیتوانم با تو هم خوابگی کردن امروز، دیگر روز البته. ولی مرد او را مجبور میکند که شب همراه من شب ایست. زن و خاطر کودکش که کودک میده دارد میخواهد رود و در اینجا مناقشه سر میزند و با گفته دختر رو هم یک دو ضربه میزند این مردی 68 ساله و مناقشه که سر میشود دختر هم عصبی میشود و در حالت عصبیش با سر این مرد چینایی بر یک آلات آهنین میزند به گفته و مرد در بیمارخانه به هلاکت میرسد، میمورد. من در همون شبکه فیسبوک و فکرم بود خواندم بسیاری آدمایی هستند، مثلا زنها بسیارتر طرفداری همین زن هستند که او درست کرده است مجبور است. من حیرت میمونم که این به عقل درست نمیاد. شاید من نمیفهمم همین حالت ها رو که من نادرست باشم، نه که من فکر میکنم که این دختر بسیار گناهگار است. نه که گناهگار نه، او مثلا بسیار خوب نکرده است، این بسیار خوب نیست. نخواد که تو با مرد 60 ساله چینایی رفت آمد مخی، نخواد که مرد کم باشد در تاجیکستان که تو با یک غیر ملتی خودت غیر مسلمان همین مثلا همین کار رو میبینی. عاقبتش چی است؟ مثلا این خداوند هر کاری که میکنی عاقبتش آشکار میشود، جزایش رو دیدی. مثلا به همون خاطر ما باید چی یگان کار پنهانی، مثلا همین کارهایی که خداوند همینا اجازه دادگی نیست همین کارا را نکنیم. بومرنگ میگویند روسا، همین کارها عاقبتش چی؟ یک خطا است و
به پستی میبرد. ما میخواهیم از این گفتار فکرهای شما را که شما به این مسئله چی فکر دارید در پایان نور خواهشمندیم نویسید و به کانال ابونه شدن رو فراموش نکنید. یک لایک خود هم درک ندارید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.